کلمه تاجیک کی پیدا شده است و چه معنا دارد؟ زبان ما چرا پیش از انقلاب اکتبر فارسی نامیده میشد؟ آیا این معنای دارد که تاجیکان فارس هستند و از ایران آمده باشند؟ ایرانی نژاد یعنی چی؟ آیا درست است که تاجیکان را بعضی فرهنگ نویسان ترک مینامند و برخی عرب؟ همه این مسئله ها اثرها این جانب دقت عالمان زبانشناس، مورخان، اتنوگراف ها، دیگر نمایندگان علم و ادب عامه مردم را به خود جلب مینمود. درباره کلمه تاجیک در فرهنگ های پیشینه فکر و عقیده های گوناگون و پر اختلاف است که بعضاً به عرصه های مبارزه های پرشدت ایدئولوژی و سیاسی تبدیل می‌یافته است. مثلا در عرصه تقسیمات ملی در آسیای میانه میگفتند که تاجیک نام خلق عموما وجود نیست. در مجله راهبر دانش چنین سخنهای پنترکیسان آورده شده است. ازبک ها، قرقیز ها، قزاق ها، ترکمن ها و غیره ملت هایی که به ارق مغول تعلق دارند و هر یکی را که امروز یک ملت مستقل جداگانه می شمارند در حقیقت جز یک ملتند. تاجیک زبانان هم در اصل ترکند و در زیر تاثیر ادبیات و مدنیت ایران زبان و ملت خود را گم کردند و باید آنها را باز ترک کنیم و از تمام آنها یک ملت بزرگ ترک به وجود آوریم و یک دولت معظم ترک برپا سازیم. در تحت تاثیر این مفکوره ها و برای به وجود آوردن این مقصدها ما خود تاجیکان دشمن زبان تاجیکی بودیم. سخنهای مطلقه به اساس درباره ترک بودن تاجیک ها نو نیست. در قاموس الاعلام ترکی شمس الدین سامی که تألیفش در آخرهای عصر 19 انجام یافته است گفته می شود تاجیک در اصل نام یک قوم است از ترک ها. در زمان حاضر این نام به یک طایفه های اهالی ایرانی اصلی آسیای میانه که به زبان فارسی گپ میزدند داده شده است. این دعوا از هر جهت خطا و غلط است. اول مؤلف تاجیک را ایرانی نسل نامیده است، اما از روی منطق به حقیقت حال اهالی ایرانی اصل که باشند ترک نمی شوند. ثانیاً این نام به تاجیکان نه در زمان شمس الدین سامی لغتش را ترتیب داده بود پیدا شده است، بلکه کلمه تاجیک هنوز در عصرهای یکم میلادی یعنی قریب 1900 سال قبل از این در مأخذهای تاریخی با شکل و تلفظهای گوناگون معلوم بوده است. غرضناکی شمس الدین سامی با جریان‌های فکری همان وقته ترکیه عثمانی وابسته بود است که آن وقت چنین نظریه‌های ساخته و بافته پهن می‌شدند. چنانچه صدرالدین عینی در اثر معنای کلمه تاجیک این طور نوشته است: یکی از شاوینیستان ترکی عثمانی که خود باشنده مصر بود یک وقت اثبات کردن خواست که فردوسی، طوسی، سعدی و حافظ شیرازی اصلا ترکند. آنها غایه گوی ترک بودن یکی از اجدادان قدیمی خلق تاجیک تورها و ترکستان بودن توران را زور زده پهن کردند. چنین دعواها امروز هم ادامه دارد. مثلا تورها را محمد علی در مقاله خود را بشناس ترک پنداشته است. او به طریق دلیل به شاهنامه فردوسی استناد می نماید. ما در اینجا برای نادرست بودن این عقیده می توانستیم حجتهای زیاد آوریم، ولی آوردن فقط یک اقتباس از نوشته های اکادمیک ستاریکوف کافی است. تورانیان اصلا کیانند و کشور آنها در کجاست؟ به شبهه وطن آنها در شمال و شرقی ایران بوده، سرحدش به درستی نشان داده شده است جیهون. از این رو توران این ورزرود ماورا نهر. آیا این معنای آن را ندارد که تورانیان ترکند و با ایرانیان مقابل گذاشته شدند؟ اما این گونه مقایسه هیچ یک اساسی ندارد. بعد ستاریکوف فکرش را دوام داده میگوید که ماورا نهر همچنین خوارزم حالا اساساً تریتوریا های ترک زبان می باشند، اما در زمانهای قدیم سرزمین های ازلی ایرانیان آسیای میانه اجدادان خلق تاجیک بودند. اما هنگامی که فردوسی از گذشتن کهن و گاه اساطیر سخن می گفت، وضع موجوده زمانش واقعیتی با روح معاصر در منظومه وی انعکاس می گردد. ایران شرقی، خراسان و مخصوصا ماورانهر در آخرهای عصر ده عرصه جنگ‌های امیران سامانی، هجوم‌های دسته‌های و قبیله‌های ترکان بودند. از این جنگ‌ها مردم مهنتکش عذاب و عقوبت می‌کشیدند، صدمه و خسارات می‌دیدند. ضمناً باید گفت که فردوسی و معاصرانش به همین سبب ترک‌ها را به تورانیان تشبیه کردند، ولی از این لحاظ تاریخی نادرست است. اسم قبیله‌های تور در اوستا چندین بار آمده است و با نامی اسو اسپا یعنی دارنده اسب تیزده ذکر یافته است و دشمن ایرانیان شهرنشین دانسته شده است. توران در شکل توریان آمده است.
دکتر ذبیح الله صفا پس از آوردن دلیل حجت‌ها این طور معنیداد می‌کند: همین طریق ما را مساعدت می‌کند که نژاد تورانی را شعبه از نژاد آریاییان ایرانی بدانیم و خطی بطلان بر تمام اشاراتی که درباره ترک دانستن تورانیان شده است بکشیم. قوم ایرانی که شهرنشین بودند قبیله های آریایی دیگری را که هنوز چادرنشینی میکردند و با سرزمین آباد مجاور خود در طلب نعمت هجوم می آوردند باز پس می راندند و غیر از خود می شماریدند. نام شاهان و پهلوانان تورانی مانند افراسیاب، گرسوسپ، ارجاس و خاندان او همه نامهای آریایی است و هیچ یک به هیچ صورت به اسمها و کلمه های اورال و آلتای مانندی ندارد و اصلا آریاییان ایرانی در دوره تدوین اوستا با قبیله های زرتپوست و اورال و آلتای همسایگی و از آنها اطلاعات نداشتند. ترک یعنی تونگا الپ دانسته شدن افراسیاب یگان اساس علمی و تاریخی ندارد. گپ در سر آن است که خلق تاجیک نیز مثل همه مردمان جهان با همسایگان دور و نزدیک خود از جمله با مردمان ترک رابطه های داشت و دارد. تاجیک ها و فارس ها از زمان های باستان با خلق های هندوستان، خیتای، ترکستان، چین، اروپای شرقی، کاوکاز و سیبیر، کشورهای ساحل بحر میانه زمین و غیرها علاقه های مدنی و اقتصادی داشته بسیار روایت های قصه و داستان های آنان را در ادبیات خود بیش و کم انعکاس نمودند و در نوبت خود این خلقان نیز اساطیر فارس و تاجیک را میشنیدند و میخواندند و این به ادبیات و خط فرهنگ آنها نیز تأثیر کرده است. چنانچه بعض عالمان روس در افسانه های یروسلاو اثر های 16 و 17 عکس صدای قهرمان اساطیر فارس و تاجیک رستم زال زر و بعض مضمون های شاهنامه را دیدند، اما با همین دلیل آیا رستم زال زر را روس بود گفتن ممکن است؟ هرگز ممکن نیست. گرجی ها داستانی رستمیانی دارند که به اثرهای 16 و 17 منسوب است. در آن سیوژت های شاهنامه به خوبی مشاهده می شود، ولی با همین دلیل که رستم، بیزنی، پریدانی و غیره به ادبیات آنها چون قهرمان ها با نام های گرجی داخل شده است، رستم، بیجن، فریدون را گرجی نامیدن هرگز ممکن نیست. چون این مثال ها را از ادبیات ارمن، نیمیس، ایتالیایی، ترکی، هندی و غیره ها بسیار آوردن ممکن است. آن چیز بیگمان است که مضمونهای شاهنامه فارس و تاجیک در بین مردمان ترک از جمله اویغورها پهن گردید و آنها نیز این قهرمانها را به طرز خود نامیدند. این را هم فراموش نباید کرد که شاعری بلاساغون، هفترود، یوسف خاص حاجب از شاعران عالمان دربار یکی از حاکمان قرخانی بود و از بس که از دربار نان میخورد میبایست حتما قرخانیان را از اولاد افراسیاب و دارای تاریخ 1000 ساله به قلم دهد و با همین موقع پادشاهان این سلاله را قانونی گرداند. به سبب نیست که شاعری مشهوری تاجیک همان دور صنایع نوشته است: یکی را از بلاساغون رساند در هری، روز یکی را از پی نان دواند تا بلاساغون. باز یک دعوایی که گاه گاه دوچار می آید، گویا اصلا فارس بودن تاجیکان، گویا از ایران آمدن آنهاست. محمد علی می گوید پس از به سرزمین ما آمدن وکیلان قبیله تی بجای این که می بایست زبان عربی رواج می یافت، در ترکستان زبان فارس نفوذ پیدا کردن گرفت. خود بدویان این زبان را پذیرفتند و برای ترقیات زبان فارسی نظر به خود فارس ها سخت دلسوزی کرده باشند. در این وقت از ایران به ترکستان کوچانده آورده شدن آدمان زیاد آغاز یافت. این حرکت در محلها علال خصوص در وادی زرفشان رنگ عمومی گرفت، چه طوری که قبلا خاطر رسان نمودیم. محمد قشقری در اثر خود به تعریف سمرقند توقف نموده می نویسد: بعدی در این سرزمین افزودن فارسیان، آنها مثل شهرهای عجم گردیدند. از افتش عالم در اینجا شاید همان سیاست کوچانش را به نظر گرفته باشد. در نتیجه در ترکستان با تأثیر ایران مدرسه ها پیدا شده، عنعنه های زبان و ادبیات فارس و استوارانه قرار یافته است. از افتش غایه های ساخته و بافته از ایران به زوری به آسیای میانه کوچانیده آورده شدن تاجیکان و جاری نمودن زبان فارسی به دل نه تنها محمد علی نزدیک بود است. این فکر را از سالهای 20م، 30م و 40م بسیاری ها گشته برگشته تکرار می نمودند، ولی ما در این باره یک مثال نو میاریم. چنانچه معلوم است شاعر ترک زبان عصر 11 یوسف خاص حاجب در داستان قطدغو بلق چندین مراتبه کلمه تاجیک را به کار میبرد. چنانچه او می نویسد که کتاب‌های عربی تاجیکی بسیارند، آنها برایمان مجموعه دانش می باشند. یا در جای دیگر تاجیکان این را در کتاب نوشتند، اگر نوشته نمیشد آن را کی می‌خواند؟
یوسف خاص حاجی باز در یک مورد میگوید قهرمان را که او در میان بیک‌های ترک با نام تونگا الپ ایر معلوم است، تاجیکان آن را افراسیابش میخوانند. اما ترجمان یک قسم این داستان سعدالله احمد هر جایی که کلمه تاجیک باشد آن را خط زده است و به جایش فارس نوشته است. البته ما تاجیکان افتخار داریم که با مردمان پراستعداد فارس هم نژاد و هم زبان هستیم. ادبیات ما در طول عصرها مشترک بود. زمانهای هم بودند که تاجیک‌ها و فارس‌ها در تحت یک دولت زندگی می‌کردند. اجدادان خلق تاجیک چطوره که از کتاب زردشتیان اوستا برمیآید خود را آریایی مینامیدند که معنایش با آر و شریف است. اسم نخستین منزلگاهشان آریانا وجه یعنی وطن ایرانیان بوده است که بنابر عقیده بعضی محققان اولین درجه خارجی و سوویتی این سرزمین ناحیه‌های خوارزم و خیوه کنونی است. خودی کلمه خوارزم در اوستا در شکل خوارزمن آمده است که آن با لفظ امروزه تاجیکی خاور خور به معنی شرق و آفتاب این چنین مخفف زمین عیان می باشد. زبانی که با آن اوستا نوشته شده است در اصطلاحات علمی چون زبان اوستایی به کار می رود و با زبان تاجیکی همریش است. دلیل های زیاد هستند که محض همین زبان ها رفته رفته زمینه تشکل زبان های فارسی در تاجیکی گردیدند. مثلا فعل یاور ایستادن که شکل زمانی حاضره معین می سازد چنانچه رفته ایستادن. فارسیان این طور نمیگویند و این را شنیده هزل و شوخی هم میکنند که پسر تاجیک در یک وقت هم می رود و هم می ایستد، ولی در اوستا عباره داد ایستادن هست که همان معنا را دارد. وقتی که ما تاجیکان را از جمله خلقهای ایرانی نژاد و تاجیک را از زبانهای ایرانی میشماریم، این هرگز معنای از ایران آمدن تاجیکان را ندارد که این را قبلا نیز تأکید کرده بودیم.